بچه‌های عزیز، ما دوباره داریم میریم مسافرت. دارم امروز میرم به سمت یه کشوری که 10 سال پیش قبل از اینکه من بیام آلمان با تقریبا 500-600 یورو و یه دونه کوله پشتی خیلی کوچیک، یه دونه کاپشن و یه دونه شلوار اومده بودم تو اون کشور و از طریق اون کشور اومدم وارد آلمان شدم. امروز بعد از 10 سال دوباره برمیگردم به سمت همون کشور، ولی خب با جیب پر. واسه همین الان خیلی حس خوبی دارم. الان ساعت 11:30 صبحم هست و من صبحونه هیچی نخورم. جانم عجب ماشینی. آقا این ماشینو توی فرودگاه گذاشتن که یه جوری تبلیغ بشه براشون، مردم که رد میشن این ماشینو ببینن و از این ماشین خوششون بیاد و این ماشینو بخرن، ولی نمیدونه که ما پول نداریم. ما قسمت امنیت فرودگاه رد کردیم و پلیس اومد منو کاملا چک کرد. دلیلش هم برای من خیلی جالب بود، شاید برای شما جالب باشه، ولی من یه دونه درون همراهمه، درون مینیتری پرو. اینا گفتن که با این باتری درون خیلی کارا میشه انجام داد، میشه حتی باهاش بمب درست کرد. واسه همین پلیس اومد مدارک منو گرفت، کارت ملی منو گرفت، همه رو چک کردن ببینن که آیا من آدم خطرناکی هستم یا نه. چون که من پرونده تو آلمان ندارم گذاشتن برم و گفتن اوکی، ولی اینا نمیدونن من آدم خطرناکیم، خیلی خطرناکم. به به اینم از فضای این فرودگاه از بیرون و ببینید شاید اینجا بزرگه و هوا چقدر مزخرفه. خدا کنه اونجایی که میخوام برم هوا بهتر باشه، حداقل یه ذره آفتاب بزنه، چه میدونم یه ذره گرمتر از اینجا باشه. آقا اینم یه بی ام وی دیگه. بابا به خدا ما پول نداریم، چقدر بی ام وی اینجا نشون میدن. بچه‌ها هواپیمای من تقریبا 2 ساعت دیگه حرکت میکنه و من خیلی زود اومدم تو فرودگاه. امروز روز کریسمسه، فکر کردم اینجا خیلی شلوغ و باید سریع بیام اینجا وگرنه هواپیما از دست میدم، ولی خب الان 2 ساعت زودتر اومدم. من امروز هیچی نخوردم، یه غذای ویتنامی سالم بخورم که روزمو اینجوری شروع کنم دیگه. آقا یه ترفند خیلی جالب، این کیفو ببینید خودش میره. خیلی خفن بود. همیشه ویدیوهای منو میبینید تا از این ترفندهای جدید یاد بگیرید. خب بچه‌ها ما بالاخره رسیدیم و اینم از هواپیمامون. به جای اینکه 3 ساعت تو راه باشیم تقریبا 2 ساعت تو راه بودیم. خدا رو شکر، یعنی 1 ساعت زودتر رسیدم. میتونم به همه کارام برسم. میتونم راحت برم یه چیزی بخورم، برم به سمت اونجایی که کرایه کردم. بچه‌ها من یه دونه رنو ساخت 2023 مدلش هم نمیدونم کرایه کردم و این تنها ماشین خوبی بود که براشون مونده بود. میگفت همه ماشینای دیگه‌مون رو متأسفانه کرایه داده بودیم. و به غیر از اون من دقیقاً توی همون دکه روبرویی که دکه ودافون هست یه دونه سیم کارت هم خریدم با 100 گیگابایت اینترنت. یک ماهه قیمتش در اومد 1450 لیر ترکیه، یعنی تقریبا 44-45 یورو. ماشینا بچه‌ها من برای 22700 لیر کرایه کردم که اونم شد تقریبا 705 یورو. به نظر من این قیمت یه ذره برای ترکیه زیاده، ولی خب الان مشکل من اینه که از من نمیدونم کجا برم، ماشین کجاست. من همین الان ندارم از فرودگاه خارج میشم، اصلا نمیدونم ماشین کجاست. یارو من گفت برو بیرون، بعد چپ، بعد راست، بعد اونجا همکارم میاد دنباله. یکی برسه به دادم دلمو به یکی دادم از قومای روزگاره. بچه ماشینم همین الان تحویل گرفتیم و ببینید خودتون. آقا اصلا من فکرشو نمی‌کردم که این ماشین اینقدر خفن باشه. یه دونه رنوه ولی خیلی تمیزه. فکر کنم 50000 تا رفته ولی تولید امساله. از پشتم ببینیدش. آقا من که خیلی باحال کردم، خیلی خفنه. مارکش هم رنو استراله. من فقط عاشق مارکشم، مثلا منو یاد یه چیز دیگه میندازه. بچه‌ها دلیل اینکه من اومدم استانبول اینه که بعد از 10 سال میخوام خانواده‌ام یعنی مادرم و داداش و برادرمو ببینم و دوست داشتم بهترین ماشینا رو براشون کرایه کنم، بهترین خودمو براشون بذارم. بهترین ماشینی که اینا داشتن فعلا همین رنو بود. حتی من پرسیدم که آیا این هیوندای اینجا رو میتونم کرایه کنم یا این مرسدس بنز، ولی اینا متاسفانه از قبل رزرو شدن و چون مسافرت منم خیلی یهویی شد منم نتونستم به موقع اینا رو رزرو کنم. ماشین خیلی تمیزیه، من حال کردم باش، خیلی خفنه. اصلا انگار رفتی ماشین رو نو تغییر گرفتی. و اینم از داخلش، به داخلش هم خیلی شیکه. اصلا فکرشو نمی‌کردم رنو یه همچین ماشینایی تولید کنه. صندلیاش که از مخمله. اینم از عقب ماشین پرفکت. به نظر من با این پولی که داریم یعنی تقریبا 700 یورو خیلی ماشین شیک و خفنیه. اینم از صندوق عقبش. صندوق عقبش هم خیلی جا داره، بنازم. کیفم با پرچم شیر و خورشید. یکی از برنامه‌های منم اینه که وقتی خانواده‌ام اومدن توی استانبول میرم دنبالشون. بعد از استانبول قراره که با ماشین بریم سمت ازمیر. فکر کنم حرف زیاد زدم، من بشینم یه ذره ماشینو صندلی مندلیاشو تنظیم کنم، گوشی من بهش وصل کنم و بعدش بریم یه دور توی شهر بزنیم. آقا ما بالاخره رسیدیم سمت این هتلی که کرایه کردم و ببینید این همون جایی که من کرایه کردم. بعد اینجا راننده داره، مثلا ماشینو من الان بعد همینجا بذارم خودش میره ماشینو پارک میکنه و میاره. همشون گرم. اینم از ماشین. بچه‌ها کلید اتاقم تحویل گرفتیم. یس. الان بریم داخل اتاقم ببینیم. تو اونم اتاق 900 دقیقاً همینه. اینم از اتاقی که من اینجا کرایه کردم توی استانبول. خیلی خفنه.
تخت 2 نفره، میز، منو غذایی برای فردا صبح، کتری، آب، تلویزیون، از اینجور چیزا، کمد لباسی. دلیل اینم که من این اتاق کرایه کردم این بود. آقا چقدر خفن الهام است. خیلی دوست دارم یه خونه بخرم، بعد دقیقاً یه ورپول اینجوری تو توالتم نصب کنم. خیلی باحاله. من 2 هفته توی استانبول میمونم، ولی اینجا رو فقط برای 2 شب کرایه کردم چون می‌خواستم ببینم جاش چجوریه، همه چیز اوکی یا نه، که اگه مثلا دوست داشتم بیشتر بمونم، اگه دوستم نداشتم برم یه جای دیگه. چون که خانواده‌ام هم دقیقاً 3 روز دیگه میان، بعد یه خونه 2 خوابه کرایه کنم. ساعت 10 شبه، ولی من گشنمه. بریم یه جا غذا بخوریم. خیابونای اینجا رو ببینید، اصلا کاملا فرق داره با هر کشور اروپایی که من دیدم. ولی الان من اومدم توی قسمت آسیایی استانبول. من خودم تا امروز نمی‌دونستم استانبول قسمت آسیایی و اینجور چیزا داره، ولی کسایی که اینجا زندگی می‌کنن باید حتما بدونن. اینم از این رستورانی که الان قراره بریم، رستوران آتا گورمت. من ماشین رو دقیقاً همینجا گذاشتم، نمیدونم حالا اینجا ممنوعه یا نه، ولی ما توی کشور بی‌قانون هستیم و اینجور چیزا فکر نکنم زیاد براشون مهم باشه. ما الان با زبان دست و پا و اشاره و اینجور چیزا اینو سفارش دادیم. اسمش چیه؟ نه اشتباه شد. اینو سفارش دادیم، تاووک رونپیله. گفتم بلگورم بذاره برام. 200 ترکیش لیره. فکر کنم انداخته، اونم مطمئن نیستم بچا. آقا اینم از شام امشبمون، ترکیه، ولی خدایش غذاهاش من شنیدم خیلی خوشمزه است. بذار یه تست بکنیم. طعمش بد نیست، خیلی خوبه. ولی خب در کل فکر کنم بهمون انداختن. غذامون هم خوردیم. میشه گفت قیمت غذا اینجا 1/3 قیمت غذا توی آلمانه. توی آلمان من همین غذا رو اگه می‌خوردم حداقل باید 15 یورو پول میدادم. با نوشابه تا 17-18 یورو هم میشد. من 2 ساعت خورده امروز توی هواپیما بودم و صندلیشون دهن کمر منو سرویس کرد. واسه همین الان بریم ذره ریلکس کنیم توی جکوزی و بعدش بگیریم بخوابیم. آقا یه چیزی خواستم بهتون نشون بدم. من از اونجایی که زیاد مسافرت میرم اصلا حوصله ندارم که هی بیام کابل شارژ و آداپتر بخونم ببرم. این دستگاه رو خریدم. ببینید چجوریه. بس میشه به بعد این جلو 4 تا خروجی تایپ سی دارید، علاوه 3 تا خروجی یو اس بی. میتونم راحت تلفنمو، دوربین و تمام چیزایی که همراهم هست و خیلی قشنگ بزنم توی شارژ. بی دلیل نیست که من از بچگی دوست داشتم یه خونه داشته باشم با جکوزی. فکر کنم تا چند سال دیگه یا شاید هم امسال، معلوم نیست، به این خواسته هم برسم. کلا اومد بذارم روی این. یه شانس هم نداریم یکی نیست بغلمون اینجوری بیاد تو این جکوزی لم بده. والا داریم به در و دیوار نگاه کنیم چیه به ترکی اونجوری نوشته. خب آقا ما بریم این دکمه ها رو بزنیم ببینیم چی میشه. این دکمه اولیه، اینو که میزنی هیچی نمیشه. دومی که چراغه. سومی چیه؟ سومی روشن کن. چهارمی چیه؟ ای جونم چهارمی از بغلم ربات میزنه. اما چرا دکمه سومی و چهارمی شدن؟ صبحتون بخیر. بالاخره روز موعود فرا رسید. الان تقریبا 3 روز از آخرین موقعی که براتون یه ویدیو گرفتم میگذره. اینجا رو کرایه کردیم. بچه‌ها علی دوست جدید منه که من اینجا باهاش آشنا شدم. علی الان چک کردی پرواز مادرم اینا چه ساعتی میرسه؟ 1 ساعت دیگه میرسه استانبول از شیراز. دقیقاً 1 ساعت دیگه مادرم اینا میرسن. امروز هم وقتی که سوار هواپیما شده بودم برای من عکس فرستادن. من خیلی خوشحالم. حس عجیبیه. مثلا یه نفر رو مخصوصا خانواده، یعنی عزیزتر از خانواده که نیست، 10 سال ندیدی، 1 ساعت دیگه قرار ببینمشون. من چقدر انتظار این روزو کشیدم. خیلی احساس خوبی دارم. اینجایی که ما امشب کرایه کردیم بغل دریام بود. البته اینجا چقدر کثیفه. حاجی اینا رو تمیز باید بکنی. حساب خونه. ببین چقدر خفنه. من میگم از اونجایی که 1 ساعت ما وقت داریم بریم به صبحونه بزنیم، پیاده روی لب دریا کنیم، برام یک استرس هم کم بشه، ریلکس بشم، بعدش بریم دنبال خانواده‌ام. همین جایی که ما خونه کرایه کردیم بدون رستوران هم داره، اسمش چیه؟ پاراشوت لانچ. خیلی جای خفنیه. بعد همین الان 2 تا مممه سفارش دادیم. بله صبحونه‌مون رو بزنیم به بدن. این چه وضع شهری جان؟ تو این شهر زندگی می‌کنی؟ چرا اینجا سالش کثیفه؟ بیا این بطری اونجا چیکار می‌کنه؟ وای آقا چه دریای خفنی. منو یاد دریای خلیج فارس میندازه. خلیج فارس هم خودش خیلی تمیزه. منظورم اینه که آبش خیلی زلاله، آبش خیلی خفنه. من فکر می‌کردم سیاست. کلا سرمون گذاشتم. ما این همه راه اومدیم دریا سیاه رو ببینیم، آبش آبیه. سیاسین؟ نه. تمام شد رفت. چرا بهش میگن دریای سیاه؟ ما صبحونه‌مون رو که سفارش دادیم اینجا رو ببینید. از این بخاریا دارن. وای چقدر خفنه. وای الان دلم حواس چایی کرد. چایی هم میگیریم. 2 تاشو میگیریم. سگش رو ببینید. ای جونم هاسکی. غذامونم اومد. این اسمش چیه؟ منمن. ولی همون املت خودمون رو برداشتم. بریم بزنیم به بدن ذره انرژی بگیریم. من دوست داشتم آرایشگاه برم بوامو ذره اصلاح کنم قبل از اینکه خانواده‌ام میبینم. یعنی شبیه بوس شدم. بچا املت رو بعد نونو بردارید اینجوری بذارید توش، اینجوری. بعد چنگال نیاز نداره دیگه.
داغه. آقا ما فرودگاهیم و تقریبا یه دقیقه دیگه میرسیم فرودگاه، ولی اونجا فکر کنم 1 ساعت بعد منتظر باشیم. بچه‌ها من نمیدونم اصلا قصدم فیلم برداری نیست، از اینکه من دارم مثلا بعد 10 سال خانواده‌ام میبینم، ولی علی هم کمرام هست، تا جایی که بتونیم سعی می‌کنیم براتون فیلم بگیریم، ولی خب دوست دارم بیام خانواده‌امو ببینم و دیگه از این تایم لذت ببرم. داریم کم کم به این فرودگاه نزدیک میشیم. بعد دقیقاً این قسمتی که سفرهایی که از ایران میان از اینجا میان بیرون. مادرم اینا دقیقاً 1 ساعت و نیم دیگه میرسن. تایم خیلی زیاد هست، واسه همین الان گفتیم که بریم یه ذره موامو کوتاه کنم. این واقعا شبیه اون هاسکی شدم که امروز دیدیم. خب آقا ما اومدیم سمت آرایشگاه. این یارو که پشت ماست داره میکنه تو پاچم، واقعا 1000 لیر بابت اینکه موامونو کوتاه کنیم. خیلی گرونه. بریم موامونو کوتاه کنیم یه ذره خوشتیپ بشیم. خب آقا خانواده من تازه لند کردن و تقریبا نیم ساعت دیگه از موهای منم تقریبا دیگه در حال تمام شدنه. بعد امیدوارم که همه چوکه. نصرت آرایشگره. تشکر ندارم. Thank you very much. آقا موامونم کوتاه کردیم پیش این دوستمون نصرت، ولی من نمی‌دونستم نصرت کچل شده جدیدن و آرایشگره. خیلی آدم باحالی بود. دمش گرم. اینجا دقیقاً جایی که هر کس که اینجا فرود میاد خارج میشه. الان منتظر مادرم. من دیگه داخل این قسمت نمیتونم برم چون بعدش چکینگ و اینجور چیزاست. من دیگه نمیتونم برم. مجبوریم همینجا منتظر بمونیم تا بیاد. خیلی استرس دارم، خیلی شوق دارم. مثلا دوست دارم هر چه زودتر بیان فقط. یعنی واقعا ما ایرانی‌ها چمونه که ما رو دور کردن از خانواده‌مون. مهاجرت کن، از خانواده دور باش. این حق ما نیست. خدا هیچ کس از خانواده‌اش دور نکن. وای بچه‌م مادرم اومد. سلام. Gidelim. Babalarım neymiş? Ya şeker. Ya.